ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. شنونده های عزیز یاد دارند که اسکندر پس از چین به چغوان لشکر کشید و چون دید که بدان شهر درویشی و رنج هست، به سیند و هند رفت، رزمی خونین کرده زن و کودک و خرد و برنا و پیر را اسیر گرفت. بعد نیمروز و بوست را از دشمن بشست و رو به یمن آورد. شاه با تدبیر یمن با هدیه‌های فراوان دم شمشیر خونریز اسکندر را گرداند و از رزم او امین ماند. در ادامه راه به شهرستان رسید که بر ایوانها جنگ افراسیاب نگاریده روشنتر از آفتاب. همان چهر کیخسروی جنگجوی، بزرگی و مردی و آهنگ اوی و از مردم آن نیز باج‌های بس گرانبها به دست آورد. پس از بد و نیک و مرگ نزدیک به مربی خویش اریستوتلیس نامه نوشت. حکیم پندش داد که چو خواهی که لشکر نیاید به روم، سپه کن کیان را همه پیش بوم. اسکندر نصیحت او را گرفته بفرمود تا بزرگان و آزادگان ده را پیش او خواندند، به جای سزاوار بنشاندند. همان شب در بابل یک زن کودک زاد، سرش چون سری شیر و بر پای سم، چون مردم بر و کتف و چون گاو دم. اگرچه بمردان شگفتی همانگه که زاد، اسکندر از آن حادثه فال بد گرفت و ستاره شناس نیز گفتش که بگردد سری پادشاهی به زیر. شاه جهانگیر همان روز شد دردمند و به مادرش نامه نوشته عرض حال کرد که تو از مرگ من هیچ غمگین مشو، که اندر جهان این سخن نیست نو. همه بزرگان روم که اکنون به وطن برمیگردند زیر فرمان تو خواهند بود و مهتران ایرانیان که از ایشان بودی رومیان را زیان، از من کشورها و فراوان زر و زیورها هدیه گرفتند و دیگر تشویش تو را نخواهند افزود. باز وصیت کرد اسکندر به مادر که گراید یک روشنک را پسر، نباید که باشد جزو شاه روم. عروس دیگرش دختر شاه هند را هم باید ارجمند نزد پدرش بفرستد، رو به نیکی بنهد و به مردم سال 100,000 دینار بخشش ها بدهد. نامه را فرستاد و جان به جان آفرین داد. حکیمان روم و مادر و همسرش
از کار و پیکار او بسا یاد آوردند و بر سر تابوتش فریادها کردند. با همین داستان اسکندر جهانستان به پایان رسید و اکنون شروع میکنیم به خواندن داستان پادشاهی اشکانیان. گوینده ها عبدالرشید خوجمقلوف، گلرخسار صفی، نظر یزدانی، حاجی اسماعیل پیر محمدزاده و بنده. پادشاهی اشکانیان 200 سال بود. گفتار اندر ستایش سلطان محمود. کنون پادشاهی جهان را ستای، به بزم و به رزم و به دانش گرای. جهاندار ابوالقاسم پرخرد، که رایش همه از خرد برخورد. همه باد تا جاویدان شاد دل، ز رنج و ز غم گشته آزاد دل. سرافراز محمود فرخنده رای، کزوی است نام بزرگی به پای. شهنشاه ایران و زابلستان، ز قنوج تا مرز کابلستان. برو آفرین باد و بر لشکرش، چی بر خویش و بر دوده و کشورش. جهاندار سالار او میر نصر، کزو شادمان است گیرنده عصر. که پیروز نام است و پیروز بخت، همه بگذرد کلک او بر درخت. سپهدار چون بوالمظفر بود، سر لشکر از ماه برتر بود. همیشه تن شاه بی رنج باد، نشستش همه بر سر گنج باد. همیدون سپهدار او شاد باد، دلش روشن و گنجش آباد باد. چونین تا به پای است گردان سپهر، از این تخمه هرگز مبراد مهر. پدر بر پدر بر پسر بر پسر، همه تاجور باد و پیروزگر. گذشته ز شوال 10 با 4، یک آفرین باد بر شهریار. از این مژده داد بهر خراج، که فرمان بود از شاه با فر و تاج. که سال خراج نخواهند پیش، ز دیندار بیدار و از مرد کش. بدین عهد نوشیروان تازه شد، همه کار بر دیگر اندازه شد. چو آید بران روزگار دراز، همه گسترد چادری داد باز. ببینی بدین داد و نیکی گمان، که او خلعت یابد از آسمان. که هرگز نگردد کهن در برش، بماند کلاهی کیی بر سرش. سرش سبز باد و تنش بیگزند، منش برگزیده ز چرخی بلند. ندارد کسی خوار فال مرا، کجا بشمرد ماه و سال مرا. نگه کن که این نامه تا جاویدان، درفش شود بر سر بخردان. کیومر رسی تخمه گرددین، که خوانند هر کس برو آفرین. چونین گفت نوشیروان قباد، که چون شاه را سر بپیچد ز داد. کند چرخ منشور او را سیاه، ستاره نخواند ورا نیز شاه. ستم نامه عزل شاهان بود، چو دردی دلی بیگناهان بود.
بماناد تا جاویدان این گوهر، هنرمند و با دانش و دادگر. نباشد جهان بر کس پایدار، همه نام نیکی بود یادگار. کجا آفریدون و ضحاک و جم، مهان عرب خسروان عجم. کجا آن بزرگان ساسانیان، ز بهرامیان تا به سامانیان. نکوهیده تر شاه ضحاک بود، که بیدادگر بود و ناپاک بود. فریدون فرخ ستایش ببود، بمرد و جاوید نامش نمرد. سخن ماند اندر جهان یادگار، سخن بهتر از گوهر شاهوار. ستایش نبردان که بیداد بود، به تخت و به گنج مهی شاد بود. گسیسته شدن در جهان کام اوی، نخواند به گیتی کس نام اوی. از این نامه شاه مردم نواز، که بادا همه ساله بر تخت ناز. همه مردم از خانه ها شد به دشت، نیایش همه ز آسمان برگذشت. که جاوید بادا سری تاجدار، خجسته بر او گردش روزگار. ز گیتی مبیناد جز کام خویش، نبشته بر ایوان ها نام خویش. همان دوده و لشکر و کشورش، همان خسروی قامت و منظرش. آغاز داستان اشکانیان. کنون سراینده فرتود مرد، سوی گاه اشکانیان بازگرد. چی گفتند در این نامه باستان، که گوینده یاد آرد از داستان. پس از روزگاری سکندر جهان، چی گوید کی را بود تختی مهان. چنین گفت داننده دهقانی چاچ، کزان پس کسی را نبود تختی عاج. بزرگان که از تخم آرش بودند، دلیر و سبکسار و سرکش بودند. بگیتی به هر گوشه هر یکی، گرفته ز هر کشور اندکی. چو بر تختشان شاد بنشاندند، ملوکی طوایف همی خواندند. از این گونه بگذشت سال 200، تو گفتی که اندر جهان شاه نیست. نکردند یاد این از آن از این، برآسود یک چند روی زمین. سکندر سگالید از آن گونه رای، که تا روم آباد ماند بجای. نخست اشک بود از نژادی قباد، دیگر گورد شاپوری فرخ نژاد. دیگر بود گودرز از اشکانیان،
چو بیژن کی بود از نژادی کیان، چو نصری و چون اورمزدی بزرگ، چو آرش کی بود نامداری سترگ، چو زو بگذری نامدار اردوان، خردمند و با رای و روشن روان، به یک دست گودرز اشکانیان، ببخشید گنج به ارزانیان، ورا خواندند اردوانی بزرگ، که از میش بکس است چنگاری گرگ، ورا بود شیراز با اصفهان، که داننده خواندیش مرزی مهان، به استخر بود بابک از دست اوی، که تنین خروشان بود از شست اوی، چو کوتاه شد شاخ و هم بیخشان، نگوید جهان دیده تاریخشان، از ایشان بجز نام نشنیده ام، نه در نامه خسروان دیده ام. سکندر چون امید گشت از جهان، پیفکند رای میانی مهان، کزان پس نگیرد کس از روم یاد، بماند یکی کشور آباد و شاد. چو دانا بود بر زمین شهریار، چنین آورد دانشی پاک بار. خواب دیدن بابک در کار ساسان. چو دارا بر رزم اندرون کشته شد، همه دوده را روز برگشته شد. پسر بود مرو را یکی شادکام، خردمند و جنگی و ساسان بنام. پدر را بدان گونه چون کشته دید، سری بخت ایرانیان گشته دید. از آن لشکری روم بگریخت اوی، به دام بلا بر نیاویخت اوی. به هندوستان در بزاری بمرد، ز ساسان یکی کودکی ماند خورد. بر این هم نشان تا چهارم پسر، همه نام ساسانش کردی پدر. شبانان بودندی وگر ساربان، همه ساله با درد و رنج گران. برون شد پسر جست کار برنج، مگر یابد از رنج پاداش گنج. چون نزد شبانان بابک رسید، به دشت آمد و سرشبان را بدید. بدو گفت مزدورت آید بکار، که ایدر گذارد به بد روزگار. بپذیرفت بدبخت را سرشبان، همه داشت با رنج روز و شبان. چو شد کارگر مرد آمد پسند، شبان سرشبان گشت بر گوسفند. شب خفته بود بابک زودیاب، چنان دید روشن روانش به خواب. که ساسان به پیل ژیان برنشست، یکی تیغ هندی گرفته به دست. هر آن کس که آمد برو بر فراز، برو آفرین کرد و بردش نماز. زمین را به خوبی بیاراستی، دل تیره از غم بپیراستی. به دیگر شب اندر چو بابک بخفت، همه بود با مغزش اندیشه جفت. چنین دید در خواب کآتش پرست، سه آتش ببردی فروزان به دست. چو آذرگشسپ و چو خراد و مهر، فروزان به کردار گردان سپهر. همه پیش ساسان فروزان بودی، به هر آتش عود سوزان بودی. سری بابک از خواب بیدار شد، روان و دلش پر ز بازار شد. هر آن کس که در خواب دانا بودند،
به هر دانش برتوانا بودند. به ایوان بابک شدند انجمن، بزرگان و فرزانه و رایزن. چو بابک سخن برکشاد از نهفت، همه خواب یک سر بدیشان بگفت. نهاده بدو گوش پاسخ سرای، پراندیشه شد زان سخن رهنمای. سرانجام گفت ای سرافراز شاه، به تعویل این کرد باید نگاه. کسی را که دیدی تو زینسان به خواب، به شاهی برآرد سر از آفتاب. وریدون که این خواب از او بگذرد، پسر باشدش که از جهان برخورد. چو بابک شنید این سخن گشت شاد، براندازشان یک به یک هدیه داد. بفرمود تا سرشبان از رمه، بری بابک آمد بر روزی دمه. بیامد شبان پیش او با گلیم، پر از برف پشمین دل پر ز بیم. بپرداخت بابک ز بیگانه جای، بدر شد پرستنده و رهنمای. ز ساسان بپرسید و بنواختش، بر خویش نزدیک بنشاختش. بپرسیدش از گوهر و از نژاد، شبان زو بترسید و پاسخ نداد. وزان پس بدو گفت که ای شهریار، شبان را به جان گرده زینهار. بگویم ز گوهر همه هرچی هست، چو دستم بگیری به پیمان به دست. که با من نسازی بدی در جهان، نه در آشکارا نه اندر نهان. چو بشنید بابک زبان برگشاد، ز یزدانی نیکی دهش کرد یاد. که بر تو نسازم به چیز گزند، بدارمت شادان دل و ارجمند. به بابک چنین گفت از آن پس شبان، که من پور ساسانم ای پهلوان. نبیر جهاندار شاه اردشیر، که بهمنش خواند همه یادگیر. سرافراز پور یل اسفندیار، ز گشتاسپ اندر جهان یادگار. چو بشنید بابک فرو ریخت آب، از آن چشم روشن که او دید خواب. بدو گفت بابک به گرماوه شو، همه باش تا خلعت آرند نو. بیاورد پس جامه خسروی، یکی اسب با آلت پهلوی. یکی کاخ پرمایه او را بساخت، از آن سرشبانی سرش برفراخت. چو او را بدان کاخ در جای کرد، غلام و پرستنده با پای کرد. به هر آلت سرفرازیش داد، هم از خواسته بی نیازیش داد. بدو داد پس دختر خیش را، پسندیده و افسر خیش را. زادن اردشیر بابکان. چو 9 ماه بگذشت از آن ماه چهر، یکی کودک آمد چو تابنده مهر. هماننده شهریار اردشیر، فزاینده و فرخ و دلپذیر. همان اردشیرش پدر نام کرد، به دیدار او رامش و کام کرد. همه پروریدش به بر نیاز، برآمد بر این روزگار دراز. مرو را کنون مردمی تیزویر، همه خواندش بابکان اردشیر. بیاموختندش هنر هرچی بود، هنر نیز بر گوهرش برفزود. چنین شد به فرهنگ و بالا و چهر، که گفتی همه برفروزد سپهر.
پس آگاهی آمد سوی اردوان ز فرهنگ و از دانشی آن جوان. که شعر ژیان است هنگام رزم، بناهید ماند همه روز بزم. که ای مرد با دانش و پاک رای، سخنگو و داننده و رهنمای. شنیدم که فرزند تو اردشیر، سوار است گوینده و یادگیر. چون نامه بخوانی همان در زمان، فرستش به نزدیک من شادمان. ز بایسته ها بی نیازش کنم، میان یلان سرفرازش کنم. چو باشد به نزدیک فرزند ما، نگوییم کو نیست پیوند ما. چون نامه شاه بابک بخواند، بسی خون ز مژگان بر رخ برفشاند. بفرمود تا پیش او شد دبیر، همان نورسیده جوان اردشیر. بدو گفت که این نامه اردوان، بخوان و نگه کن بر روشن روان. من اینک یکی نامه نزدیک شاه، نویسم فرستم یکی نیک خواه. بگویم که اینک دل و دیده را، دلاور جوانی پسندیده را. فرستادم و نیز دادمش پند، چه آید بدان بارگاهی بلند. تو آن کن که از رسم شاهان سزد، نباید که باد برو بروزد. دری گنج بگشاد بابک چو باد، جوان را ز هر گونه هدیه داد. ز فرزند چیزی نبودش دریغ، ز زرین ستام و ز گوپال و تیغ. ز دینار و دیبا و اسپی رهی، ز چینی و زربفت شاهنشهی. بیاورد بنهاد پیش جوان، جوان شد پرستنده اردوان. بسی هدیه ها نیز با اردشیر، فرستاد و دینار و مشک و عبیر. ز پیش نیا کودک نیک پی، به درگاه شاه اردوان شد بری. آمدن اردشیر بابکان به درگاه اردوان. چو آمد به نزدیکی بارگاه، بگفتند با شاه از آن بارخواه. جوان را به مهر اردوان پیش خواند، ز بابک فراوان سخنها براند. به نزدیکی تخت بنشاختش، به برزن یکی جایگه ساختش. فرستاد هر گونه خوردنی، ز پوشیدنی هم ز گستردنی. خود و نامداران بیامد جوان، به جای که فرموده بود اردوان. چو کرسی نهاد از بر چرخ شید، جهان گشت چون روی رومی سپید. پرستنده پیش خواند اردشیر، همان هدیه های که بود ناگزیر. فرستاد نزدیک شاه اردوان، فرستاده شد با یک پهلوان. بدید اردوان و پسند آمدش، جوان مرد را سودمند آمدش. پسروار مهتر همه داشتش، زمان به تیمار نگذاشتش. به می خوردن و خان و نخچیرگاه، نرفتی بجز با جوان مرد شاه. همه داشتش همچو پیوندی خویش، جدایی ندادش ز فرزندی خویش. چنان بود که روز به نخچیرگاه، پراکنده شد لشکر و پور شاه. پسر بود مر اردوان را چهار، از آن هر یک چون یک شهریار. همه راند با اردوان اردشیر،
جوانمرد بود شاه را دلپذیر. به هامون پدید آمد از دور گور، از آن لشکری گشن برخاست شور. همه باد پایان برانگیختند، همه گر با خی برآمیختند. همه تاخت پیش اندرون اردشیر، چون نزدیک شد بر کمان راند تیر. بیزد بر سرینی یکی گوری نر، گذر کرد بر گور پیکان و پر. بیامد همان در زمان اردوان، به دیدار افکنده گوری ژیان. به تیر چنین گور کف کند گفت، که با دست آن کس روان باد جفت. چنین داد پاسخ بدو اردشیر، که این گور را من فکندم به تیر. پسر گفت کین را من افکندم، همان جفت را نیز جویندم. چنین داد پاسخ بدو اردشیر، که دشت فراخ است و هم گور و تیر. یکی دیگر افکن بر این هم نشان، دروغ از گناه است با سرکشان. پر از خشم شد زردشیر اردوان، یکی بانگ برزد به مردی جوان. بدو تند گفت این گناهی من است، که پروردن آیین و راهی من است. تو را خود به بزم و به نخچیرگاه، چرا برد باید همه با سپاه. بدان تا ز فرزند من بگذری، بلندی گزینی و کنداوری. بیرو تا ز اسپان ما را ببین، همان جایگه بر سرای گزین. بران آخری اسب سالار باش، به هر کار با هر کسی یار باش. بیامد پر از آب چشم اردشیر، بران آخری تازه اسپان امیر. که ما را چی پیش آمد از اردوان، که دردی تنش باد و رنجی روان. یکی نامه بنویشت نزدی نیا، پر از غم دل و سر پر از کیمیا. همه یاد کرد آن کجا رفته بود، که شاه اردوان از چی آشفته بود. چو آن نامه نزدیک بابک رسید، نکردان سخن هیچ بر کس پدید. دلش گشت از آن کار پر درد و رنج، بیاورد دینار چند ز گنج. فرستاد نزدیک او 10,000، هیون برافکند و مرد سوار. بفرمود تا پیش او شد دبیر، یکی نامه فرمود زی اردشیر. که ای کم خرد نورسیده جوان، چو رفتی به نخچیر با اردوان. چرا تاختی پیش فرزند اوی، تو از چاکرانی نپیوندی اوی. نکردو به تو هیچ گونه بدی، که خود کرده ای تو ز نابخردی. کنون کام و خشنودی او بجوی، مگردان ز فرمان او هیچ روی. ز دینار لخت فرستادمت، بنامه درون پندها دادمت. هر آنگه که این مایه بردی به کار، دیگر خواه تا بگذرد روزگار. تکاور هیون با جهان دیده پیر، بیامد دوان تا بری اردشیر. چو آن نامه برخواند دلتنگ شد، دلش سوی نیرنگ و اورنگ شد. به نزدیک اسپان سرای گزید، نه اندر خوری خویش جای گزید. بگسترد هر گونه گستردنی، ز پوشیدنی ها و از خوردنی. شب و روز خوردن بودی کار اوی، می و رود و رامشگران یار اوی. دیدن گلنار اردشیر را و مردن بابک.
یکی کاخ بود اردوان را بلند، به کاخ اندرون برده ارجمند. که گلنار بود نام آن ماه روی، نگار پر از گوهر و رنگ و بوی. بری اردوان همچو دستور بود، بران خواسته نیز گنجور بود. برو برگرامی تر از جام بودی، به دیدار او شاه خندان بودی. چنان بود که یک روز دیدش زبام، دلش گشت از آن خرمی شاد کام. نگه کرد خندان لب اردشیر، جوان بر دل ماه شد جایگیر. همی بود تا روز تاریک شد، همانا به شب روز نزدیک شد. کمند بدان کنگره در ببست، گره زد برو چند و ببسود دست. به گستاخی از باره آمد فرود، همی داد نیکی دهیش را درود. چو آمد خرامان بری اردشیر، پر از گوهر و بوی مشک و عبیر. ز بالین دیبا سرش برگرفت، چو بیدار شد تنگ در بر گرفت. نگه کرد بر نابدان خوب روی، بدان مو و آن رو و آن رنگ و بوی. بدان ماه گفت از کجا خواستی، که پرغم دلم را بیاراستی. چنین داد پاسخ که من بنده ام، دل و جان ز مهری تو آگنده ام. بیایم چو خواهی به نزدیک تو، درخشان کنم روز تاریک تو. چو لخت برآمد بر این روزگار، شکست اندر آمد به آموزگار. جهان دیده بیدار بابک بمرد، سرای کهن دیگری را سپرد. چو آگاهی آمد سوی اردوان، پر از غم شد و تیره گشتش روان. گرفتند هر مهتر یاد پارس، سپهبد به مهتر پسر داد پارس. بفرمود تا کوس بیرون برد، ز درگاه لشکر به هامون برد. جهان تیره شد بر دل اردشیر، از آن شاه روشن دل دستگیر. دل از لشکری اردوان برگرفت، و از آن آگهی رای دیگر گرفت. که از درد او بود دلش پرستیز، ز هر سو همی جست راهی گریز. و از آن پس چنان بود که شاه اردوان، از اخترشناسان روشن روان. بیاورد چند به درگاه خویش، همی باز جست اختر و راه خویش. همان نیز از گردش روزگار، از آن پس کی را باشد آموزگار. فرستادشان نزد گلنار شاه، بدان تا کند اختران را نگاه. 3 روز اندر آن کار شد روزگار، نگه کرده شد اختری شهریار. چو گلنار بشنید آوازشان، سخن گفتن از اختر و رازشان. به 3 روز تا شب گذشته سپاس، کنیزک نپرداخت از اخترشناس. پر از آرزو دل زبان پر ز باد، همی داشت گفتار ایشان بیاد. 4م بشد مرد روشن روان، که بگشاید آن راز بر اردوان. برفتند بازیچ ها در کنار، ز کاخ کنیزک بری شهریار. بگفتند رازی سپهری بلند، همان کار او بر چی و چون و چند. کز این پس کنون تا نبس روزگار، ز چیز بپیچد دل شهریار. که بگریزد از مهتر کهتر، سپهبد نژاد و کنداور. و آن پس شود شهریار بلند، جهاندار و نیک اختر و سودمند. دلی نامور مهتری نیک بخت، ز گفتار ایشان غمی گشت سخت.
شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. شاد و پیروز باشید.